أعوذ بالله من الشر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم به نستعين إنه خير ناصر ومعين صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. سلام و درود خدمت همه بینندگان و شنوندگان محترم. از اونجایی که بعضی از مؤمنین دسترسی به مراکز آموزش احکام ندارد، تصمیم بر این شد که سلسله دروس احکام را از طریق یوتیوب راه اندازی کنیم تا باشد که به آسانی مؤمنین محترم دسترسی به احکام واجبات شرعی پیدا کند، برای اینی که مطالب بعدی اتومات برای شما اعلام بدهد. بنابراین چینل یوتیوب ما را لایک و سابسکرایب کنید تا اتومات مسائلی که گذاشته می شود، احکامی که گذاشته می شود برای شما بیاید و از دریچه فیسبوک هم انشاءالله اشتراک گذاری کنید تا دیگران هم استفاده کند و شما هم در ثوابش شریک باشید. خب، اولین احکامی را که میخوایم خدمت شما عرض کنیم مسئله تقلید هست و مسئله تقلید یکی از مهمترین مسائل تقلیده که پدر و مادرای محترم وظیفه دارد که همون وقتی که بچه هایش و دخترهایش به سن تکلیف میرسد، اولین کاری که برای اونها انجام میدهد باید یک مرجع تقلید برای اونها مشخص و معین کند. خب، مسئله تقلید، در تقلید اگر ما خوب دقت بکنیم عمدتاً 4 مسئله در تقلید مهمه بدانیم. مسئله اول، منظور از تقلید چیست؟ یعنی ما وقتی میگیم تقلید باید بکنیم چه کاری باید بکنیم؟ 2، در چه چیزی باید تقلید بکنیم؟ 3، از چه کسی باید تقلید بکنیم؟ 4، تقلید چه شرایطی دارد و ما چه کار کنیم تا مطمئن شویم تقلید کرده ایم. این 4 تا مسئله را بسیار خلاصه خدمت شما عرض کنیم و شما هم انشاءالله تا آخر ویدیو ما را همراه باشید و ببینید. مسئله اول، منظور از تقلید چیست؟ یعنی چه کار باید بکنیم که بگیم ما تقلید کردیم؟ منظور از تقلید اینه که یعنی عمل کردنی به دستور مجتهد، به فتوای مجتهد، اینه میره تقلید بگم. یعنی عمل کردنی به فتوای مجتهد، این میشه تقلید. یک. دوم، در چه چیزی باید تقلید کرد؟ در احکام، یعنی در احکام دین، اون هم در غیر ضروریات، نه در ضروریات و قطعیات، نه در اصول دین. در اصول دین که تقلید نیست، باید از روی بصیرت و آگاهی باشد، از راه یقین و باور باید به اصول دین انسان عقیده داشته باشد. اما در غیر ضروریات دین باید انسان تقلید کند. مثلا غیر ضروریات دین، مثلا یک کسی در یک شهر یک منزل مسکونی داره و خودش در اونجا زندگی نمی کند، در یک جای دیگری زندگی می کند. یک وقت اگر مسافرتی کرد به این شهر آمد در حالی که زندگی نمی کند، آیا در اینجا چون منزل مسکونی هم دارد در این شهر، آیا نمازش را تمام بخواند یا شکسته بخواند؟ روزه اش را یعنی افطار کند یا بگیرد؟ اینی را میگم مسائل مثلا غیر ضروری. و در اینجا باید به دستور مجتهد عمل کند، که یعنی مجتهدی که انسان از او تقلید داره در این مسئله خب نظرش چیه. و یا هم مثلا فرض میگیریم یک کسی در ماه رمضان بعد از ظهر در مسافرت مره، آیا رفتنی
بعد از ظهر که این آدم مسافرت ماره، خب روزی خود را کی میگیره؟ افطار نمیکنه. آیا قضایی هم داره یا نداره؟ اینجا به دستور مجتهد باید مراجعه شده که مجتهد چی گفته. خب پس نتیجه این شد که تقلید فقط در احکام دین، اون هم در غیر ضروریات هست. خب این دو. سوم عرض کردیم که از چه کسی باید تقلید کرد. میگه تقلید باید از مجتهد تقلید کند که چند تا شرط داره. اول اینه که مرد باشد، یعنی زن نباشد. دوم بالغ باشد، یعنی خرد نباشد، کوچیک نباشد. سوم عاقل باشد، یعنی مثلا غیر عاقل نباشد، یعنی دیوانه نباشد. خب چهارم شیعه 12 امامی باشد. شیعه باشد که یعنی از شیعیان 12 امامی. خب پنجم هم حلال زاده باشد. ششم برای کسانی که اولین بار تقلید میکند باید مجتهد زنده باشد. یعنی کسی که اولین بار تقلید کنه نمیشه که از یک مجتهد مرده تقلید کرد. اما اونایی که در زندگی یک مجتهد تقلید کرده و بعد از او مجتهد از دنیا رفته، اینش دیگه احکام داره. اما کسانی که برای اولین بار تقلید میکند باید مجتهد زنده باشد. خب هفتم هم عادل باشد. عادل برای کسی گفته می شود که هرچی برایش واجب است انجام می دهد و هرچی برایش حرام است ترک می کند. اگر یک مجتهد این گونه بود به این مسئله عمل کرد میشه یعنی عادل. خب هشتم هم گفتن مجتهد باید اعلم باشد. اعلم یعنی عالم تر از همه باشد، یعنی در استنباط و استخراج احکام شرعی از همه مجتهدین دوران و زمان خود تواناتر و یعنی اعلمتر و قویتر باشد. خب مسئله چهارم هم عرض شد که چه شرایطی دارد یعنی تقلید کردن. ما چگونه مطمئن شویم ما یعنی چه کار انجام بدهیم که مطمئن شویم ما تقلید کردیم. خب همینه که انسان یک رساله مجتهدی که از او تقلید می کند این رساله را بگیرد و همه اعمال همه احکام خودش را از دستور همین رساله مجتهد عمل کند به نیت اینی که از این مجتهد تقلید کرده. اینجا دیگه تقلید محقق می شود. تقلید این نمیره دیگه کدام شرایطی نداره، فقط به نیتی که ما از فلانی مجتهد مثلا تقلید کردیم و به دستورات اون مجتهد عمل بکنه و رسالش رو داشته باشه، این میشه تقلید. خب انشاءالله که امیدوار هستم مفید واقع شده باشد و مؤمنین و مؤمنات گرامی بینندگان محترم بتواند استفاده بکند و انشاءالله شما هم این درس را در از دریچه فیسبوک به اشتراک بگذارید و چینل توی ما را هم سابسکرایب و لایک کنید تا اینی که برنامه‌های بعدی و درس‌های بعدی انشاءالله اتومات بیاین و شیر هم بکنید تا در ثوابش شریک باشید. الحمدلله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یاهو